امروز در بینای حکومت جمهوری تاجیکستان اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان کادرهایی را که به وظیفه‌های سطحی راهبری در وزارت اداره‌ها، شهر و ناحیه‌ها و دیگر شاخه‌های حاکمیت دولتی تعیین گردیدند به حضور پذیرفتند. سرور دولت از کادرهای به وظیفه‌های راهبری تعیین گردیده طلب نمودند که وظیفه‌های خدمتی خود را در چهارچوبه قانون و طلبات زمان معاصر به راه مانده برای باز هم ثمرناک و مؤثر گردیدن فعالیت راهبریشان پیوسته آموزند و همکاری را با وزارت و اداره‌های مربوطه زیج به راه مانند. 27 ینور در بینای حکومت جمهوری تاجیکستان اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان کادرهایی را که به وظیفه‌های سطحی راهبری در وزارت و اداره‌ها، شهر و ناحیه‌ها و دیگر شاخه‌های حاکمیت دولتی تعیین گردیدند به حضور پذیرفتند. با فرمانهای پرزیدنت جمهوری تاجیکستان ستاری عزت‌الله با سبب به کار دیگر گذاشتنش از وظیفه وزیر کشاورزی جمهوری تاجیکستان آزاد و سلیمزاده امان‌الله فیض‌الله وزیر کشاورزی جمهوری تاجیکستان تعیین گردید. طبق فرمانهای پرزیدنت جمهوری تاجیکستان سلامزاده سیجاالدین از وظیفه رئیس شهر اسفره، سلیمانزاده اکرم رحیم از وظیفه رئیس ناحیه سپیتامن، سلیمزاده کامل از وظیفه رئیس ناحیه جبار رسولف، رجبزاده محمد جابر از وظیفه رئیس ناحیه کوهستان مسجح ولایت سوخت، اسماعیلزاده عبدالعلیم عبدالعزیز از وظیفه رئیس شهر باختر، ظاهرزاده معرفت آی محمد از وظیفه رئیس ناحیه بلجوان ولایت ختلان با سبب به کار دیگر گذاشتنشان آزاد گردیدند. سلیمانزاده اکرم رحیم اجرا کننده وظیفه رئیس شهر اسفره، نومانزاده تیمور اجرا کننده وظیفه رئیس ناحیه سپیتامن، قدرتزاده طاهر طالبی اجرا کننده وظیفه رئیس ناحیه جبار رسولف، بابازاده خیرالله اجرا کننده وظیفه رئیس ناحیه کوهستان مسجح ولایت سوخت، سلامزاده سیجاالدین اجرا کننده وظیفه رئیس شهر باختر، جلیلزاده شیرعلی اجرا کننده وظیفه رئیس ناحیه بلجوان ولایت ختلان تعیین گردیدند. همچنین با قرارهای حکومت جمهوری تاجیکستان شرافزاده گوهر از وظیفه رئیس کمیته زبان و اصطلاحات نزد حکومت جمهوری تاجیکستان، عبدالغفارزاده نومان عبدالغفار از وظیفه رئیس کمیته رشد سیاحی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان، نازنینزاده نصرتالله بادام از وظیفه معاون یکم وزیر کشاورزی جمهوری تاجیکستان، معاونان وزیر کشاورزی مصایف نصرتالله، سعیده و جمیله، امانزاده شیرین شادی از وظیفه معاون رئیس کمیته رشد سیاحی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان، مطرابیان سعادتشاه قاسمزاده از وظیفه معاون رئیس کمیته زبان و اصطلاحات نزد حکومت جمهوری تاجیکستان با سبب به کار دیگر گذاشتنشان آزاد گردیده. محمد جانزاده عالمجان آبیجان رئیس کمیته زبان و اصطلاحات نزد حکومت جمهوری تاجیکستان، امانزاده شیرین شادی رئیس کمیته رشد سیاحی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان، رحمانزاده عبدالله قربانعلی رئیس کمیته جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان، کریمزاده سعدی غفار معاون یکم وزیر کشاورزی جمهوری تاجیکستان، خوشبختزاده قابلجان خوشبخت رکتور دانشگاه ملی تاجیکستان، محمد یارزاده عثمان مامور رکتور دانشگاه اگراری تاجیکستان به نام شیرینشاه شاه تیمور تعیین گردیدند. در موافقه با پرزیدنت کشور اسماعیلزاده عبدالعلیم عبدالعزیز معاون یکم رئیس ولایت ختلان تعیین گردید. ضمن صحبت با متخصصان ساحه که اکثرا جوانان صاحب تجربه و متخصصان خوب ساحه خود هستند، سرور دولت از فعالیت کاردانی و ملکه راهبری هر یک کادر وابستگی داشتن رشد و انکشاف ساحه با مثالهای مشخص و تحلیل‌های عمیق بهاگذاری نموده در نزد آنها جهت حل و فصل مسائل اجتماعی، بلند برداشتن صفت تعلیم و تربیت، آموزش با صفت فنهای دقیق و خدمت پاک وجدانانه و صادقانه به خلق و کشور خود تاکید نمودند. با تربیت کادرهای جوان، آموزش زبانهای خارجی، جلب بیشتر عالمان و متخصصان بالیاقت در ساحه‌های کشاورزی، سیاحی و بازنگری، فعالیت پژوهشگاه و مرکزهای تحقیقاتی وزارت کشاورزی توجه مخصوص ظاهر کرده شد. پرزیدنت مملکت از کادرهای با وظیفه‌های راهبری تعیین گردیده طلب نمودند که وظیفه‌های خدمتی خود را در چهارچوبه قانون و طلبات زمان معاصر به راه مانده برای باز هم ثمرناک و مؤثر گردیدن فعالیت راهبریشان پیوسته آموزند
و همکاری را با وزارت و اداره‌های مربوطه زیج به راه مانند.